آره خب برای اینکه کارم باید قیافه‌ام شاید مجبور بکنم که چی می‌خوام چه کنم دیگه؟ نه این تازه اومد بود گرفتیم خیلی خوب بود. کنار درگشتم باز اینم آها آها
تا میاد 495 این یه رنگ یک این ساعت بده پیدا شده آخه این ناراحت هم بیمندم پارسال 28 شد نیست آخه این ناراحت هم بیمندم پارسال 28 شد نیست آره اینو ندارم آرما همیشه چیزه آره خرمایه چند شد بچه خریده بودم سوسو امکان چیز باشه خب من میام به معلم میگم
نوابات بسات ولا ما شعله داری آماده دست کنه این آنون یه بستک 50 تومنه این سعی جلو باور نمی‌کنی به نظر تو کار ندارم میگم من پشت بساط خودمه میگم پشت بساط خودمه ها؟ ولی تو هم